کیس امروز راجع به یه قاتل سریالیه که جون خیلی ها رو گرفته. اما چرا این آدم اینطوری بیرحمانه قتل عام میکرد؟ اگر این سوالو از پلیس میپرسیدید میگفت اون یک مجرم جنایتکاره که درگیر اعتیاد بوده و کلاً عادت کرده بود به یک الگوی رفتاری پر از جنایت و خلاف. اگر از وکیلاش میپرسیدید میگفتن اون یک آدم متوهمه که اسکیزوفرنی داره. اما اگر از ادموند کمپر این سوال رو میپرسیدید که اون هم یک قاتل سریالی بود که اتفاقاً در همون خط زمانی کل شهر رو با قتل‌های سریالیش به وحشت انداخته بود، پاسخش این بود که این قاتل نه یک معتاد به جنایته و نه کسی که بیماری روانی داره، بلکه اون یک قاتل خونسرده که هر کسی رو میبینه بی دلیل میکشه و جونش رو میگیره. و این نظر ادموند خیلی جالبه و توی کیس مهمه، مثل کاری که خیلی از قاتل‌های سریالی انجام میدن و برخلاف اون چیزی که ما انتظار داریم حتما نباید یک دلیل موجه و منطقی پشت قتل‌هایی که انجام میدن باشه. اما آیا واقعا ادموند داشت راجع به قاتل امروز درست میگفت؟ واقعا همینطوره؟ برای درک بهتر ماجرا بریم تا همه چیز رو از ابتدا و دقیق تر بررسی کنیم. من ریتا هستم و اینجا پرونده های جنایی رو براتون بررسی میکنم. اگر جدید هستید خیلی خوش اومدید و یادتون باشه که چنل رو سابسکرایب کنید. اگرم از همراه های قدیمی هستید باید بگم که خیلی خوشحالم دوباره توی اپیزود دیگه دارین منو همراهی میکنین. رفقای قدیمی که از چند سال قبل با من کیس های جنایی رو بررسی میکنن میدونن که من وقتی به یک قاتل سریالی برمیخورم معمولاً از ابتدا اسپویلش نمیکنم و معمولاً از کرایم سین شروع میکنم، از یه سری اتفاقهای دیگه شروع میکنم و استپ بای استپ میریم و به قاتل میرسیم و بعد با قاتل آشنا میشیم. اما یه امای بزرگ هست. بعضی از قاتلین انقدر قتل‌هایی که مرتکب شدن عجیبه، انقدر کاراکتر خودشون عجیبه و اون مسیری که باعث شده مجرم بشن جالبه که واقعا حیف از همون ابتدا راجبش صحبت نکنیم. و قاتل امروز هم دقیقاً یه دونه از همون قاتل است. هربرت مالن که بهش هربرت کریزی مالن میگفتن، یعنی هربرت دیوونه، جون 13 نفر رو گرفته بود. اما اشتباه نکنید، نه توی یک بازه زمانی طولانی. این آدم فقط بین 13 اکتبر 1972 تا 13 جنوری 1973 جون 13 نفر رو گرفته بود. خیلی‌ها میگن هربرت بیمار روانی بود. میگفتش که قربانیاش از طریق تلپاتی بهش اجازه دادن که بکشتشون. اما خب آیا واقعا توهم میزد؟ ما میدونیم که خیلی از قاتلای سریالی از بیماری روانی برای توجیه کارهای وحشتناکشون استفاده میکنن. پس برای درک بیشتر بریم تا از ابتدای زندگی هربرت همه چیز رو بررسی کنیم. هربرت 18 اپریل 1947 به دنیا اومد. تاریخی که بعدها براش خیلی مهم شد چون 18 اپریل سالگرد زلزله 1906 در آمریکا و همینطور سالگرد مرگ آلبرت انیشتین بود. هر دوتای این اتفاقات تو ذهن مریض هربرت بهش یک وظیفه کیهانی برای کشتن میدادن. توی دوران بچگی همه اون رو یک کودک باهوش و خوشقلب میشناختن. وقتی که هربرت 5 سالش بود، خانواده‌اش از یک منطقه کوچیک کشاورزی نقل مکان میکنن به سان فرانسیسکو، جایی که پدرش مارتین به عنوان یک فروشنده مبل مشغول به کار شد. خانواده تقریباً مذهبی بودن. اونقدر نه، ولی خب اونقدری هم مذهبی بودن که هربرت و خواهرش رو فرستادن بلا استثنا به مدرسه مذهبی. اما از دید بقیه به طور کلی این خانواده یک خانواده تحصیل کرده و نرمال بودن. پدر هربرت توی جنگ جهانی دوم یک قهرمان نظامی بود و آدم سختگیری به حساب می اومد. اما نه از اون مدل نظامی های زمان قدیم که یک سر زن و بچهشون رو کتک میزدن و خانواده‌شون رو آزار میدادن. پدرش هیچ وقت باشون بدرفتاری نکرد، نه به این روش. اما نمیشه گفت که توی شکلگیری خشونت در ذهن هربرت هم بی تأثیر بوده. در واقع پدرش توی به وجود اومدن خشونت و آموزش خشونت به هربرت نقش پررنگی داشت. حالا مثلا چه جوری؟ چون ما گفتیم کتک نمیزد یا داد نمیزد یا بیادبی نمیکرد و به خانواده‌اش خشونت
نشون نمیداد. اما مثلا همیشه به خدمتی که کرده بود افتخار میکرد و مدام داستانهای جنگی رو برای بچه‌هاش تعریف میکرد، به ویژه هربرت، که خب این کارو نباید انجام داد و نباید برای کودکان مخصوصا از سن پایین چنین چیزهایی رو مثل جنگ و اتفاقات جنگی تعریف کرد. حتی از همون سن کم به هربرت یاد میده که چطوری از اسلحه استفاده کنه. تفریح و شوخی بینشون بوکس بود و خیلی وقتا توی آشپزخونه یا حتی قبل از غذا وقتی تایم خالی داشتن، به جای اینکه بشینن با هم بازی فکری کنن یا داستان بخونه یا حرف بزنن یا حالا هر بازی معمولی، با هم دیگه بوکس بازی میکردن و خب توی این بازی بوکس یه سری شوخی های خشن هم میکردن. اینا برای پدر هربرت همه بازی و شوخی و تفریح بود، اما برای هربرت از همون بچگی اینا هیچ وقت شوخی و بازی نبود و هیچ وقت نتونست با این دید نگاه کنه، بلکه با این زاویه دید نگاه میکرد که پدرم داره من رو به چالش‌های مختلف دعوت میکنه و داره من رو آماده آینده میکنه، چون اتفاقات مرگباری قراره در آینده بیفته و من باید برای این اتفاقا آمادگی کامل داشته باشم. هربرت کل دوران بچگیش این دیدگاه به مادر و پدرش داشت که اونا تمام مدت سعی میکردن منو کنترل کنن، منو رهبری کنن و هیچ وقت نذاشتن من یک کودکی راحت و رها داشته باشم. در واقع اونا همیشه کودکی من رو نابود کردن. مادر و پدرش رو آدمهای معتقد به تناسخ میدید و میگفت که اونا کاراکترهای ضد حالی دارن. میگفت مادر و پدرم فکر میکردن با خراب کردن زندگی دیگران میتونن زندگی خودشون رو در آینده توی زندگی بعدی بهتر کنن و جایگاه خوبتری به دست بیارن. صحبت‌های هربرت از دوران کودکیش خیلی عجیبه و ما واقعا نمیدونیم چقدرش درسته و چقدرش زایده ذهن بیمار خودشه، چون بعدها خانواده‌اش این جزئیات خشن رو رسما انکار میکنن و میگن نه اینطور نبود. ولی به هر حال من براتون دیدگاهش رو میگم. میگه که بازی‌های من با پدرم هیچ وقت بازی نبود، در واقع یک تهدیدی بود به مرگ برای من. میگه حتی هر وقت پدرم میرسید خونه رسما به بقیه میگفت که بچه من رو هربرت رو نادیده بگیرید. اما خب همونطوری که اشاره کردم پدرش با این حرفها بعدها مخالفه و میگه نه، ما اتفاقا هربرت رو خیلی دوست داشتیم. از یه جایی به بعد هربرت شدیداً از مراسم مذهبی و دین مسیحیت و اینا متنفر میشه و رسما هر کسی که مراسم مذهبی برگزار میکرد یا به مسیح اعتقاد داشت اونو شیطانی میدونست. اما به طور کل هربرت آدم خوشحالی به نظر می رسید، کودکی شادی داشت، تا اینکه میرسن به اواسط دبیرستان هربرت و خانواده‌اش تصمیم میگیرن که برن به یک شهر کوچیک‌تر، یک شهری که طبیعتش خیلی زیبا بود، خیلی بزرگ بود و با اینکه توی سن حساسی اینجا به جایی رو انجام دادن و هربرت مجبور شد به یک مدرسه جدیدی بره، اما کلی دوست و رفیق توی دبیرستان جدیدش پیدا کرد. حتی خیلی ها ازش به عنوان اون بچه معروف های توی مدرسه و اکیپ یاد می‌کردن. خیلی وقتا خیلی‌ها به جایگاهی که هربرت توی مدرسه داشت حسودی میکردن. دوران دبیرستانش هم خیلی نرمال و به نسبت خوب بود. توی مدرسه فوتبال بازی میکرد، حرفه‌ای توی تیم فوتبال بود، یک دوست دختر ثابت داشت و کلاً همونطوری که اشاره کردم تو مدرسه تونسته بود برای خودش یک جایگاه بالایی درست کنه. اما اون روزا توی مدرسه هیچ کس خبر نداشت که این هربرتی که ما الان داریم میبینیم و جزو این بچه کولهای مدرسه است و دوست دختر داره و ما دوست داریم که باش تایم پس کنیم و ما رو تو اکیپ خودش را بده، قراره در آینده تبدیل بشه به یکی از بیرحم‌ترین قاتل‌های سریالی. قراره منطقه سانتا کروز رو حسابی به وحشت بندازه. توی سال 1965 هربرت فارغ التحصیل میشه و میره کالج و مهندسی میخونه. حتی به این فکر میفته که جوین شه به آرمی. همه چیز داشت تو زندگیش خیلی عالی پیش میرفت تا اینکه اسکیزوفرنی همه چیزو تغییر میده. بر اساس بررسی هایی که کردم، اتفاقی که به عنوان نقطه شروع از دست رفتن عقل هربرت شناخته میشه، مرگ غم انگیز بهترین دوستش بود که تابستون بعد از فارغ التحصیلی از دبیرستان توی یک تصادف رانندگی کشته میشه. هربرت بعد از این اتفاق داغون شد و توی یک ناامیدی وحشتناک فرو رفت، طوری که تو اتاقش برای دوستش یه جور زیارتگاه درست کرده بود و ساعتها اونجا تنها میشست و کسی رو راه نمیداد. شروع میکنه به این فکر کردن که نکنه مرگ رفیقم یه جور قربانی شدن کیهانی بوده و یواش یواش بدجوری درگیر موضوع تناسخ میشه. برای پیدا کردن جواب شروع میکنه به خوندن و تحقیق شدید درباره دینهای شرقی.
هم دنبال جواب برای تراژدی از دست دادن دوستش بود و هم دنبال جواب برای صداهایی بود که مدام توی سرش میپیچید و در گوشش صحبت میکرد. حتی توی کالج رشته‌شو از مهندسی تغییر داد به فلسفه، اما بعد از چند هفته تصمیم گرفت که کلاً درسو ول کنه و بذاره کنار. بهار سال 1966 توی ساحل بود با یکی از دوستاش و اون دوستش بهش یک مقدار وید داد و همجوری که داشتن با هم وید میکشیدن در مورد جنبش ضد جنگ باهاش حرف زد. هربرت بعدها میگه اون ویدی که اون روز توی ساحل از دست دوستم گرفتم و کشیدم مغزم رو کاملا داغون کرد. میگفت اگه اون روز اون دوستم رو نمیدیدم یا اگر به من وید تعارف نمیکرد شاید من الان امروزه یک هنرمند بودم و نه یک قاتل سریالی. ما نمیدونیم واقعا اون ویدی که کشیده بود یک وید خالص بود یا چیزهای دیگه‌ای هم داخل خودش داشت یا کلاً چون هربرت یه سری مشکلاتی داشت و درگیر اسکیزوفرنی بود اون وید انقدر ساید افکت بد براش به وجود آورد. اما چیزی که ما داریم آروم آروم مشاهده میکنیم اینه که هربرت هی داره رفتارش عجیب و عجیب تر میشه. توی مدت خیلی کوتاهی، یک خط زمانی واقعا کوتاهی، هربرت به خودش اومد و دید شدیداً درگیر شده به اعتیاد. یک سره داره مواد توهمزا مصرف میکنه و خب این داشت به رابطه‌اش با دوست دخترش آسیب میزد. باعث شد که دوست دختر قدیمیش، دختری که این همه وقت با هم توی رابطه بودن، کم کم ازش دور شه. حرفهاش هم حرفهای خیلی عجیبی بود. مثلا تمام مدت به دوست دخترش از یک زلزله وحشتناک توی کالیفرنیا حرف میزد. میگفت برای اینکه از این زلزله فرار کنیم و زنده بمونیم باید بریم کانادا. مدام نگاه‌های عجیب و غریب به آدم‌های اطرافش مینداخت. حرف‌های عجیب و غریب میزد. خیلی وقتا این حرف‌ها واقعاً چرت و پرت بود و خب از جایی به بعد دوست دخترش خیلی میترسه. به علاوه این که هربرت داشت خشن و خشن‌تر هم میشد تا سال 68 که رسما برگشت به دوست دخترش گفت من فکر میکنم که گرایش‌های متفاوتی دارم و گی هستم و اونجا دیگه دوست دخترش گفت میدونی چیه، من دیگه نمیکشم این رابطه رو ادامه بدیم. همونطوری که اشاره کردم هربرت خشن‌تر شده بود، قلدری میکرد برای بقیه، دیگران رو بولی میکرد. اما خب متاسفانه اون زمان یک دوره‌ای بود که این کارا رو انجام دادن نرمال بود. اگر نمیکردین نرمال نبود. اینکه یه نفر بقیه رو بولی میکرد نشون دهنده این بودش که چه آدم کولیه، چقدر خفنه، چقدر اعتبار داره، چقدر قدرتمنده. از اون طرف یک سره دوست داشت با پدرش، پدر و مادرش بیشتر از همه پدرش کل کنه، راجع به جنگ، راجع به مسائل مذهبی و مخصوصا چیزهایی میگفت که پدرش از شنیدنشون ناراحت میشه چون دوست داشت که پدرش رو شاکی کنه. خانواده‌اش داشتن میدیدن که هربرت واقعا اخلاقش عوض شده و عجیب غریب شده و حرفای چرت و پرت زیاد میزنه تا روزی که برگشت گفت من میخوام برم هند و یوگا بخونم. اونجا بود که خانواده‌اش 100% مطمئن شدن که واقعا یک چیزی راجع به هربرت اشتباهه. رفتارای هربرت از عجیب و غریب بودن به ترسناک بودن رسید. مثلا یه شب توی سال 1969 وقتی رفته بودش که به خواهرش سر بزنه و خواهرش هم متأهل بود، هر حرکت و حرفی که شوهر خواهرش انجام میداد یا میزد رو تکرار میکرد. به این حالات میگن اکولالیا و اکوپراکسیا. این دوتا حالات از علائم اسکیزوفرنی هستند. اکولالیا جوریه که شخص مبتلا بدون اینکه دست خودش باشه خود آگاه جمله هایی رو که میشنوه تکرار میکنه. یه حالتیه که هر چیزی از اطرافش میشنوه یا حتی به ذهنش میرسه رو پشت سر هم کاپی میکنه و ریپیت میکنه. اکوپراکسیام همون جوریه ولی نه کلمات، راجع به رفتاره. یعنی شخصی که مبتلا بهش هر رفتاری رو که از اطرافیانش میبینه تقلید میکنه و این کاملا غیر ارادیه، دست خودشون نیست. مثلا اگر جلوی این شخص شما دستتون رو ببرید لای موهاتون، اون هم همین کارو میکنه. اگر پاتون رو بندازین رو اون پاتون، اونم همون کارو میکنه بدون اینکه خودش بخواد یا بدون اینکه کنترلی روی این کار داشته باشه. جفت این حالت‌ها نشون میدن که مغز توی پردازش اطلاعات ورودی یک اختلالی پیدا کرده و به جای اینکه به محرک‌ها یک جواب منطقی بده، داره اونا رو بازتاب میده. خواهرش راجع به اون شب تعریف کرد که وقتی شوهرم داشت غذا میخورد، هربرت هم شروع میکرد همون مدلی غذا خوردن. هر کاری شوهرم میکرد، هربرت هم همون کارو میکرد. هر حرفی میزد، هربرت هم همون حرفا میزد و این قضیه 4 ساعت طول کشید. بعدش فقط نشست و به همون خیره شد.
روز بعد خیلی نگرانش شده بودن و خانوادش بردنش به یک منتال هاسپیتال و اونجا خودش داوطلبانه بستری شد، اما خب خیلی هم زود اومد بیرون. اما مشخص بود که هربرت نباید انقدر زود از اون بیمارستان میومد بیرون و باید بیشتر نگهش می‌داشتن برای درمان، چون به محض بیرون اومدن هربرت تا خواهرش رو دید ازش درخواست کرد که بیا با هم رابطه جنسی داشته باشیم و خب obviously خواهرش قبول نکرد و وقتی که جواب رد خواهرش رو شنید ازش پرسید که خب پس میتونم با شوهرت رابطه جنسی داشته باشم. کل خانواده به شدت نگران هربرت و البته نگران امنیت خودشون شده بودن. از اونجایی که هربرت دوران بچگی و نوجوانیش کاملا نرمال بود و هیچ وقت چیز عجیب و غریبی نشون نداده بود، خانواده‌اش این باور رو داشتن که رفتارهای عجیب و غریب هربرت به خاطر مصرف مواد مخدره. چون ببینید گفتیم جایی که رفته بودن برای زندگی یک طبیعت خیلی بزرگ و قشنگ داشت و توی اواخر دهه 60 میلادی اونجا رسما پر شده بود از مزرعه‌های ماریجوانا و همینطور اسید. حتی پاتوق خیلی از هیپی ها شده بود و مواد یه چیزی بود که خیلی راحت در دسترس همه بود. طبق نوشته روزنامه‌های محلی اون دوران من داشتم نگاه می‌کردم، حتی بچه‌های کلاس 4 و 5 دبستان اینجوری بودن که قرص و مواد توی مدرسه میفروختن، یعنی اصلا چیز عادی بود. پس زیاد دور از ذهن نیست که هربرت هم اینجوری درگیر مواد مخدر شده، چون محیط خیلی موثره. حالا درسته که مواد مصرف میکرد، اما مصرف موادش همیشگی و خیلی زیاد از حد نبود. اما چیزی که این وسط راجع به سیچویشنی که هربرت توش قرار داره نگران کننده است اینه که هربرت وقتی اسکیزوفرنی یا حالا هر بیماری روانی داشت همزمان داشت این مواد رو مصرف میکرد و خب این یک معجون خطرناک برای روانپریشی به وجود میاره. اسکیزوفرنی یک بیماری جدیه که میتونه زندگی افراد رو نابود کنه. بیشتر وقتا علائمش توی اواخر نوجوانی تا اوایل 20 سالگی شعله‌ور میشه که خب شامل شنیدن صداها، بدبینی شدید نسبت به بقیه، نسبت به دنیا و حتی افکار هذیونیه. و دقیقاً تو همین خط زمانی ما داریم هربرت رو میبینیم که رفتارش عجیب تر شده و داره توهم میزنه و نسبت به همه چیز بدبین شده و در کنار تمام اینا داره مواد مخدر هم مصرف میکنه. یه مدت دوباره میره بیمارستان روانی. سال 69 از بیمارستان مرخص میشه، به عنوان یک ظرفشور توی یک رستورانی مشغول به کار میشه، اما خیلی زود اون شغلش رو از دست میده، یعنی خودش از اون کار میاد بیرون، برمیگرده به سانتا کروز و اونجا یه روز یک جنگلبانی هربرت رو پیدا میکنه در حالی که 4 زانو توی یک حالت خلسه نشسته بود و انگار داشت مدیتیشن میکرد. وقتی جنگلبان ازش خواست که اینجا رو ترک کن و نباید اینجا باشی، هربرت همینجوری به جلو خیره شده بود. چند بار دیگه جنگلبان تکرار کرد ولی هربرت هیچ جوابی نمیداد و تو همون حالت آرومی که نشسته بود و پر از سکوت خیلی آهسته دستشو میبره سمت چاقوی شکاری که کنارش بود. جنگلبان قبل از اینکه هربرت بتونه چاقو رو برداره و آسیبی بهش وارد کنه دستگیرش میکنه و تحویلش میده به پلیس. اما خب هربرت اصلا نیفتاد زندان و خیلی زود آزاد شد. بعد میبینه دیگه نمیتونه با خانواده‌اش زندگی کنه و با زور و بدبختی یه جا برای خودش خونه اجاره میکنه. اما همخونش هم از دست هربرت آسی شده بود و یه وقتا ازش میترسید، چون مثلا هربرت به همخونش یه سری میگفت که من یه سری پیام دارم دریافت میکنم که این پیام ها به من میگن باید یه سری کارا رو بکنم، یا مثلا هر بار که مدیتیشن میکرد حرف های عجیب میزد و میگفت من توی مدیتیشن هام یه سری وحی بهم میشه. حالتی بود که انگار بعد از هر مدیتیشن یک تصمیم عجیب میگیره. حتی توی یک حرکت آیینی نوک آلت تناسلی خودش رو با سیگار سوزوند. بعد از این کار تلاش کرد به یکی از دوستای مردش تعرض کنه. خب به سرعت هربرت رو توی یک بیمارستان روانی بستری میکنن، چون دیگه رسما همه داشتن میدیدن به خاطر حالا هر مشکلی که داره هم برای خودش خطرناکه، هم داره به خودش آسیب وارد میکنه و هم برای اطرافیانش خیلی خطرناکه. اما مجدد از اون بیمارستان بعد از مدتی میاد بیرون و هیچ درمانی براش صورت نمیگیره تا سال 70 با یک خانومی آشنا میشه. این خانوم از خودش بزرگتر بود و با هم میرن تا هاوایی زندگی کنن. اما درست بعد از چند روز که پاشون میرسه به هاوایی، هربرت دوباره توی بیمارستان روانی بستری میشه، چون وضعیت روانش خیلی به هم ریخته بود و اون چند روز کوتاهی هم که توی اون بیمارستان بود همش از یوگا و پرهیز از خشونت حرف میزد، اما رفتار و حرفاش پر از خشونت بود و یه جوری میشه که با همون لباس بیمارستانی که تنش بوده محوطه رو ترک میکنه
میکنه و میره که دنبال کار بگرده. این خبر به گوش مادر و پدرش میرسه و مادر و پدرش تصمیم میگیرن که بیان هربرت رو جمع کنن بیارن پیش خودشون. پول پروازش رو برای برگشتن به خونه میدن. هربرت میرسه، از دم فرودگاه برش میدارن و توی اون مسیری که میخواستن برن خونه تمام مدت انقدر حرفهای عجیب میزد، انقدر توهم میزد که رسما پدر و مادرش ترسیده بودن و یه جا میزنن کنار تا پلیس رو خبر کنن. چند روز بعد هربرت دوباره برمیگرده سانتا کروز و عقل و روانش واقعا داشت روز به روز بدتر و بدتر میشد. یه جوری شده بود که رفتاراش هر روز غیر قابل پیش بینی تر بود. سرشو میتراشه، رژیم غذایی عجیب غریب میگیره، به سرعت وزن کم میکنه، وزن خیلی زیادی رو از دست میده. بعد شروع میکنه یه کلاه بزرگ مکزیکی سرش گذاشتن، این کلاه سیاه مکزیکیا، با لهجه مکزیکی با بقیه حرف میزد. بعد یهو تصمیم میگیره که بوکسور شه. و خیلی جالب بود با اینکه همش پیش اطرافیانش از صلح صحبت میکرد و میگفت من مخالف جنگ و خشونتم، اما وقتی که با یک خانومی آشنا میشه، یک خانم آسیایی بود و بهش پیشنهاد میده که ببین ما نژادمون فرق میکنه، ما قیافمون فرق میکنه، بیا با هم بچه دار شیم و یک بچه دورگه‌ای داشته باشیم. و خب اون خانم 100% میگه نه، من اونقدری تو رو نمیشناسم و خیلی برای این تصمیم زوده. هربرت به شدت عصبانی میشه. دقت کردید هربرتی که تمام مدت از صلح، آرامش و نه به جنگ صحبت میکرد، انقدر عصبانی میشه که یک تبر رو برمیداره و پرت میکنه به شومینه. خب قطعا رابطش با اون خانم تموم میشه، اما خشونتش خیلی بیشتر شده. حتی یه بار میره پیش قاضی و از قاضی درخواست میکنه که باید LSD و ماریجوانا رو قانونی کنید. چرا غیر قانونیه؟ بعد از جایی به بعد تصمیم میگیره که بره توی نیروی دریایی. اما توی این خط زمانی خود هربرت فهمیده بود که یه جایی کارش داره میلنگه و رفتارش نرمال نیست و مثل بقیه نیست. اینجوری شده بود که مدام میخواست بفهمه کجای کارش داره میلنگه، چی شده که اینجوری شده، چرا اصلا این مدلیه. اما به تنها جوابی که میرسید این بود که همه تقصیرها گردن پدرمه و پدرش رو برای همه چیز مقصر میدونست. میگفت که پدرم از نظر جنسی خیلی منو سرکوب کرده بود، چون یک آدم بسیار سختگیر بود و ما هیچ وقت راجع به مسائل جنسی توی خونه نمیتونستیم صحبت کنیم. حتی خودش هم قبول داشت مواد مخدری که داره مصرف میکنه براش ضرر داره و داره باعث میشه که مشکلات جدی‌تری براش به وجود بیاد، اما بازم مصرف میکرد. بارها و بارها هم به مراکز ترک اعتیاد رفته بود و خیلی چیزا رو امتحان کرده بود که مواد رو بذاره کنار، اما خب پای هیچ کدوم نموند. توی ماه می 71 وقتی که الان هربرت 24 سالش شده، میره سان فرانسیسکو. توی یه آپارتمان درب و داغون بین افرادی که درگیر به اعتیاد مواد مخدر و الکل هستن زندگی میکنه و هر روز بیشتر توی سیستم اعتقادی عجیب و غریبش غرق میشد. عقب‌تر گفتیم که هربرت تصمیم میگیره که بوکسور بشه. میخوام یه ذره این دورانش رو براتون تعریف کنم. خب درسته که حرفه و ورزش بوکس یه چیز خشنیه، اینو همه میدونیم، اما هربرت نیکس لول داشت خشونت به خرج میداد. یعنی یک جوری به حریفش حمله میکرد و دست بر نمیداشت از حمله که مربیان مجبور بودن بیان بگیرن بکشنش عقب، وگرنه همونجا طرف رو میکشت. یک خشم کنترل نشده‌ای درون خودش داشت. خیلی وقتا انقدر به کیسه بوکس مشت میزد تا تمام انگشتاش غرق خون میشد. خیلی وقتا اطرافیان میدیدنش که وایساده و مثلا دم تمریناش داره همینجور با خودش حرف میزنه. هیچکی کنارش نبود، اما هربرت داشت همینجور با خودش حرف میزد. تا اینکه بالاخره بعد از کلی تمرین مسابقهش نزدیک میشه. مسابقه میده، توی اولین مسابقهش میبازه و رینگ بوکس رو برای همیشه ول میکنه و تصمیم میگیره که کشیش شه. حتی در کنارش تصمیم میگیره بره توی کار هنر. یه سری لوازم هم میخره برای اینکه هنر رو شروع کنه. اما یه روز در حالی که داشت یک عالمه مشت میکوبید به کف آپارتمانش و فریاد میزد و با خدا داد و بیداد میکرد و بحث میکرد، مدیر ساختمون از اونجا میندازتش بیرون و خب خیلی از لوازمش رو از دست میده. یکی از دوستاش که اون روز پیشش بود و این رفتار هربرت رو دیده بود بعدها میگه اون روز رفتار هربرت جوری بود که من احساس کردم اصلا از نژاد بشر خارج شده، اصلا یک موجود دیگه ای شده. توی سپتامبر 72 هربرت دوباره میره پیش مادر و پدرش تا شاید بتونه یه آدم درست‌تر و حسابی‌تر از خودش بسازه، اما خب متاسفانه داروهاش رو قطع میکنه و در حالی که زیر سقف خونه پدرش زندگی میکرد خشمش نسبت به پدرش داشت بیشتر و بیشتر میشد
و تازه بدتر از همه اینا این بود که یک آدمی پیش بینی کرده بود که توی چند ماه آینده یک زلزله بزرگ قراره کل کالیفرنیا رو نابود کنه و خب ما میدونیم هربرت چقدر روی اینجور چیزا حساسه. یعنی ببینید اینجوری بود، با اینکه بیشتر مردم اون دانشمند عجیب و غریبی که چنین پیش بینی رو کرده بود رسما خلوچل میدونستن و اصلا حرفاش رو جدی نگرفته بودن، اما یک نفر بود که حرفهای اون دانشمند یا حالا پیشگو یا حالا هر کسی که بود رو کاملا جدی گرفته بود و براش یک زنگ خطر بود. موقعی که بیشتر مردم اون پیشگو رو یک دیوانه میدونستن، هربرت اون رو یک پیامبر میدید و با این دید بهش نگاه میکرد. هربرت تصمیم میگیره برای این پیامبر یک کاری انجام بده. 13 اکتبر که یک صبح بارونی بود، هربرت یک چوب بیسبال که تو گاراژ خونشون بود و برمیداره و تصمیم میگیره که بره بیرون و یه دوری بزنه. اوایل همون هفته ادعا کرده بود که پدرش از طریق تلپاتی داره یه سری پیام براش میفرسته. توی این پیام ها داره مجبورش میکنه که آدم بکشه. باورش این بود که اگر من کسی رو نکشم، جلوی خانواده‌ام به خصوص پدرم یک آدم ترسو به نظر میام و شرمندگی برای خانواده‌ام به بار میارم. همونطور که داشت توی جاده پیچ در پیچ کنار رودخونه بین درخت‌ها رانندگی میکرد، یه مرد هوملس رو دید که داشت تنهایی قدم میزد. بعد از اینکه از کنارش رد شد، ماشینش رو زد کنار، کاپوت ماشین رو زد بالا و الکی وانمود کرد که ماشینش خراب شده. اسم اون آقا لورنس وایت بود. لورنس بهش نزدیک میشه، میگه کمک میخوای؟ میگه آره. وای میسه که نگاهی به ماشین هربرت بندازه و هربرت همون موقع در جا با اون چوب بیسبالی که همراه خودش بود میکوبه تو سر لورنس. لورنس با همون ضربه اول در جا جون خودش رو از دست میده. بعدش هم بدن بیجون اون مرد رو هل میده پایین جاده، گازشو میگیره و صحنه رو ترک میکنه و میره. این اولین قتلی بود که هربرت مرتکب شد و به گفته خودش تازه موتورش روشن شده بود. لورنس یک هدف خیلی آسون بود. گفتیم هوملس بود، خانواده‌ای نداشت، کسی دنبالش نمی اومد، کسی سراغش رو نمی گرفت. یک مرد بی خانمان 50 خورده ای ساله که وقتایی که به خاطر مستی دستگیر نشده بود و توی زندان یا حالا بازداشتگاه نبود، هیچ خونه دیگه ای نداشت و مجبور بود زیر پلا و توی جنگلا بخوابه تا کسی مزاحمش نشه و خب یه جایی برای خواب داشته باشه. یک قربانی نامرئی که بعد از اینکه جونش رو از دست داد هیچ کس دنبالش نمیگشت. چند روز طول میکشه تا جسد له و لورد شدهش رو پیدا میکنن و حتی روزنامه‌نگارها و روزنامه‌ها به زور در موردش چیزی نوشتن. به طرز عجیبی هیچ خانواده‌ای برای مراسم خاکسپاریش نیومد و هیچ کس هم برای پیدا کردن قاتلش خودش رو به آب و آتیش نزد. انگار توی اون شهر برای هیچ کس مهم نبود که یک نفر دیگر رو کشته. اما برگردیم به هربرتی که توی این خط زمانی داره میگه مثل پیامبرهای توی انجیل من هم یک پیامبریم که داره برام پیام‌هایی میاد، پیام‌هایی که بهم میگن ببین رفیق، منو بردار و بنداز تو آب، یا مثلا منو بکش تا بتونی جون بقیه رو نجات بدی. پس حالا که هربرت اولین قتلش رو هم انجام داده، میتونه قتل‌های بعدی براش راحت‌تر باشه و یک تصمیم میگیره دوباره برگرده به هنر، ولی نه اون هنر و هنرمندی که الان توی ذهنتون میخواد بیاد. در واقع تصمیم گرفته بود که کالبد شکافی یک جسد انجام بده و اسم این کار رو داشت میذاش هنر. حتی باور داشت مجسمه سازهای معروف ساعتها مخفیانه جسدها رو کالبد شکافی میکردن تا بتونن فرم بدن انسانها رو برای نقاشی و مجسمه درست کردن درک کنن. به خاطر همینه که کاراشون خیلی بهتر از بقیه هنرمندای معمولیه. این کالبد شکافی کردن بهشون دیدگاهی میده که بقیه این دیدگاه رو نداشتن. اتفاقا مادرش یک کتابی بهش داده بود از مجسمه سازهای معروف با این امید که هربرت الهام بگیره و از آرت به عنوان یک راه برای تخلیه احساساتش استفاده کنه. اما چیزی که این کتاب بهش الهام کرد یک قتل دیگه و البته وحشتناکترین قتل توی کارنامه هربرت بود. حالا اینم در نظر داشته باشید جالبه که هربرت بعدها مادرش رو مقصر این قتل ها میدونه و باور داشت که مادرم این کتاب رو به عنوان یک اشاره به من داد، اشاره به این که من برم و یکی رو کالبد شکافی کنم. مادرم همیشه دلش میخواست به من بگه که من برم آدم بکشم، اما هیچ وقت روش نمیشد مستقیم بگه. برای همین با ایما اشاره و نشونه به من اینو فهموند و خب این کتاب رو به من داد. و ما باید توی این خط زمانی با یک خانومی آشنا شیم، مری مارگارت گیلدفویل. مری 24 سالش بود. برای یک مصاحبه کاری دیرش شده بود. برای همین کاری رو کرد که خیلی از زنای جوان با وجود
تمام هشدارهایی که اون دوره داده میشد انجام میدادن. یعنی هیچ هایک کرد. از شانس بدش راننده‌ای که تصمیم گرفت سوارش کنه هربرت بود. بدون شک کردن به داستانهای هشدار دهنده درباره زنایی که آخرین بار موقع هیچ هایک دیده شده بودن و بعدش گم شدن یا بهشون تجاوز شد یا سر بریده‌شون پیدا شده بود، سوار ماشین هربرت شد. اما شاید اصلی ترین دلیل اعتماد مری این بود که ظاهر هربرت خیلی ظاهر آرومی بود. یک مرد جوان لاغرندام بود، چشمای درشت داشت و اصلا شبیه یک آدمی که مثلا بخواد حیوان صفت باشه، وحشی باشه، هیز باشه، بدرفتاری کنه و بخواد مثلا به هیچ هایکرها آسیب برسونه نبود. در حالی که بعدها مردم متوجه شدن اکثر اون قاتل هایی که هیچ هایکرها رو به قتل میرسوندن اتفاقا خیلی قیافه نرمالی داشتن. ولی حالا anyway از نظر مری احتمال زیاد هربرت واقعا شکل یک تهدید یا خطر نبود. ما اینو نمیدونیم چون مری قرار نیست زنده بمونه، ولی خب حدسیه که میشه زد. هربرت اون زمان خوش قیافه بود، رفتارش توی چند دقیقه اول میتونست خیلی آروم باشه، حتی هیکلن هم از مری خیلی بزرگتر نبود که مثلا بگیم مری بترسه و بگه او این آدم خیلی من قوی تره و میتونه آسیبی به من برسونه. مری سوار ماشین هربرت میشه و به محض اینکه میشینه هربرت میپیشه توی یک خیابون فرعی خلوت تا مری بخواد به خودش بیاد و بهش بگه که کجا داری میری، این مسیری که میری اشتباهه، مثلا من فلان مسیر رو میخواستم برم. هربرت چاقوی خودش رو در میاره و میکوبه به قفس سینه مری. چند تا ضربه هم به پشت مری میزنه و خب مری در جا کشته میشه. اما اینو در نظر داشته باشید که جسد مری تا ماه‌ها بعد پیدا نشد. هربرت همون روز جسد مری رو میکشه توی یک منطقه متروکه کنار یک جاده کوهستانی، شکم مری رو باز میکنه، اندامهای داخلیش رو کامل بیرون میکشه و بعدها هم جسد مری همونجا پیدا میشه بعد از مدت‌های طولانی. و هربرت این تفکر رو توی ذهن خودش داشت که با باز کردن داخل سر آدم‌ها میتونه افکارشون رو بفهمه و ببینه. هربرت مری بیچاره رو واقعا تیکه پاره میکنه تا از داخل بدنش، از توی سرش، از هر چیزی که میشد سر در بیاره. اما احتمالاً اون چیزی که اون روز در اثر کالبد شکافی دید و تجربه کرد انقدری براش چندش‌آور بود که دیگه این کار رو تکرار نکرد و پشیمون شد از تکرار چنین قتلی. اما خب آیا به این معناست که هربرت دیگه قتلی مرتکب نمیشه؟ نه، اینطور نیست. هربرت هنوز داره یه سری صدا میشنوه، صداهایی که بهش میگن باید بکشی، صداهایی که بهش میگن باید پاتو فراتر از رفتارهای نرمال بذاری و باید به سمت یه سری وحشیگری فتیشگونه بری. پس 2 نوامبر هربرت در حالی که به شدت درانک بود و رسما داشت تلو میخورد میره به سمت یک کلیسایی، وارد کلیسا میشه و به قول خودش اون روز داشت میرفت کلیسا که یه کمکی بگیره که دیگه نتونه آدم بکشه. میخواست بره کمک بگیره که دیگه دست به کشتن نزنه چون خسته شده بود از آدم کشتن. اما فقط چند لحظه بعد هربرت رو میشد دید که توی اون اتاقک‌های اعتراف به کشیش حمله میکنه و با چاقوی شکاری که داشت انقدر اوور به اون کشیش ضربه میزنه که اونجا شده بود حمام خون و اون کشیش هم جونش رو از دست داده بود. بعدها راجع به این حمله میگه که من چاقو رو برای دفاع از خودم برده بودم تو کلیسا. میگه که من فکر میکردم کلیسا کاملا خالیه، اما یک صدایی از توی یکی از اتاقک‌ها شنیدم. اون صدای فادر هنری تامای بود، بعضیام بهش آنری میگن، حالا من تا انتها همون هنری صداش میکنم. و هربرت به محض اینکه صدای فادر هنری رو شنید این مدلی بود که یکی اینجاست پس من باید بکشمش. سعی کرد در اتاقک اعتراف رو به زور باز کنه و هنری وقتی صدای سر و صدا رو شنید در رو خودش باز کرد که ببینه چه خبره و هربرت با چاقو به هنری حمله کرد و در حالی که هنری توی فضای تنگ اتاق گیر کرده بود و دست و پا میزد چاقو رو چند بار مستقیم فرو کرد تو قلبش. همون موقعی که این درگیری اتفاق افتاده بود و هربرت داشت به فادر هنری همینطوری ضربه میزد، یک نفر دیگه ای وارد کلیسا میشه، این صحنه رو میبینه، جیغ میزنه و فرار میکنه میره.
اون آدم فقط یک لحظه یک نگاه گذرا انداخته بود به یک شخصی که به یک شخص دیگه‌ای داره حمله میکنه. یه آدم سیاه پوش، اصلا چهرش رو خوب ندیده بود. همه چیز براش یک تصویر تار و پر از خون بود. پس نتونست دقیق به پلیس بگه که کی بوده، چهرش رو بتونن بازسازی کنن و خب پلیس هیچ ایده‌ای نداشت که چه کسی به فادر هنری حمله کرده بود اون روز. اما مردم از قتل فادر هنری خیلی عصبانی و همینطور شاک بودن. فادر هنری یک آقای 60 خورده ساله بود. توی جنگ جهانی دوم قهرمان جنبش مقاومت فرانسه بود و کلا توی کامیونیتی اون جامعه خیلی محبوب بود. در حدی که توی مراسم خاکسپاریش تمام رهبرهای شهر شرکت کردن. یک عالمه پلیس اومد به امید اینکه شاید مجرم دوباره به صحنه برگرده، شاید بخواد تو مراسم خاکسپاری شرکت کنه. اما خب هربرت هرگز توی اون مراسم شرکت نکرد. ولی هربرت اونقدرها هم نتونسته بود ماهر رفتار کنه. درسته که آلت قتل رو برداشته بود، درسته که سعی کرده بود حالا لباساشو عوض کنه یا کسی نبینتش، اما اثر انگشت از خودش به جا گذاشته بود توی صحنه. حالا این اثر انگشت رو داشته باشید، بهش مجدد برمیگردیم. فعلا بریم سراغ خود هربرت. انگار با کشتن این کشیش به منبع اصلی خشمش، یعنی پدر سختگیر و مذهبی خودش، ضربه زده بود و یه همچین حسی داشت و به طرز عجیبی قتل این کشیش بیشتر از همه روی خود هربرت تاثیر داشت و هربرت رو به هم ریخته بود. ببینید هربرت یک سایکل همیشگی داشت از کشتن و بعدش جبران کردن. بهش میگن کیل اند میکاپ. یعنی هربرت اول میرفت یک جنایت وحشتناک رو انجام میداد تا اون خشم سرکوب شده خودش رو بتونه کمی خالی کنه، بتونه جنون خودش رو کم کنه. اما بعد از قتل فازش یهو عوض میشد و حس میکرد که وای من گناه مرتکب شدم و حالا این گناه رو باید یه جوری بشورم، ببرم از بین ببرم، حلش کنم. و اون کشیش براش نماد پدر خودش بود و حالا این مدلی بود که اوکی من باید رضایت پدرم رو به دست بیارم. دوباره ارتباطش رو با پدرش شروع میکنه، سعی میکنه صمیمی شه و همون روزهای اول به پدرش اصرار میکنه که ببین تو قبلا جنگ رفتی و واسط زیاد سراغ داری، بیا وساطت منو بکن من بتونم به آرمی ملحق شم. توی ماه نوامبر برای ورود به گارد ساحلی درخواست میده، اما همون ابتدا توی امتحان روانسنجی رد میشه و قبولش نمیکنن که وارد آرمی شه. خب obviously به خاطر اینکه واقعا روان سالمی نداشت. پس دوباره افتاد توی اون فاز بدبینی و کل دنیا بر علیه منن خودش که آره ببینید کل دنیا توطئه کرده که من نتونم به موفقیت هام برسم. مجدد صداها به سرش برگشته بودن و بهش میگفتن که باید یه قربانی بده. پس یه چاقو بر میداره، میره دم خونه یکی از دوستای قدیمیش به اسم جان که بکشتش. اما متوجه میشه جان اون روز تنها نیست و 9 نفر دیگه هم پیشش هستن. میفهمه با یه دونه چاقو نمیتونه هر 9 نفر رو بکشه. پس تصمیم میگیره که روش کشتنش رو ارتقا بده و میره یک تفنگ میخره. توی اسلحه فروشی شغلش رو طراح چهره اعلام میکنه، درباره بستری شدنش تو بخش‌های روانپزشکی دروغ میگه. بالاخره میتونه اسلحه رو بخره، اما بعد از خرید اسلحه مجدد نمیره که قتل مرتکب شه. به جاش میره تا شانس خودش رو برای نیروی دریایی امتحان کنه. میره که توی نیروی دریایی ثبت نام کنه. اون گروهبان استخدام کننده اولش که هربرت رو میبینه دو دل بود، اما انقدر هربرت پاپیچش میشه، انقدر ذهنش رو دستکاری میکنه، انقدر خودش رو مشتاق نشون میده برای خدمت کردن که نظر اون آدم تغییر میکنه و نه تنها تغییر میکنه بلکه گزارش خیلی عالی راجع به هربرت مینویسه. گزارشی که باعث میشه هربرت رو قبول کنن. هربرت از اینکه درخواستش قبول شده بود حسابی هیجان زده بود و الان یک مأموریت هدفدار داشت توی ذهن و زندگی خودش. برسیم به 15 ژانویه 73. هربرت توی معاینات بدنی، توی معاینات روانی نیروی دریایی قبول شد، اما خیلی زود انداختنش بیرون. دلیل اینکه انداختنش بیرون چی بود؟ لجبازی خودش. یه برگه وجود داشت راجع به سوابق دستگیریش قبلا بوده، این برگه رو باید هربرت امضا می‌کرده و نمی‌خواست امضا کنه. خب خیلی داغون شد و واقعا مشخص نیست به چه دلیل، اما باز هم مادر و پدرش رو مقصر میدونست برای اینکه از اونجا انداختنش بیرون. اما
خب مادر و پدرش واقعا از چرت و پرت های هربرت خسته شده بودن. بهش گفتن که میدونی چیه هربرت، وقتشه که واسه همیشه از پیش ما بری. برای همین 19 جنوری هربرت یه آپارتمان خیلی داغون نزدیک ساحل پیدا کرد و با کلی کینه و نفرت نشسته بود توی خونه خودش و داشت به صداهای توی سرش گوش میداد. تصمیم گرفت مهمترین طرفدار صلحی که دور بر خودش میشناخت، یعنی جیم رالف جینرا، دوست دوران دبیرستانش رو بکشه. تو منطقه مریض هربرت، جیم نماد همه چیزایی بود که زندگیش رو به گند کشیده بود. 25 جنوری 1973 هربرت شروع میکنه رانندگی کردن، میره سمت یک محله خیلی خیلی داغون، یه جا پارک میکنه، از ماشین پیاده میشه، در حالی که زیر بارون خیس شده بود منتظر میمونه. و کجا رفته بود؟ رفته بود دم خونه جیم. وقتی که جیم اونو راه داد توی خونش، هربرت داد زد که تو داری برام تله میذاری و با جیم درگیر میشه و جیم سعی میکنه که فرار کنه، اما خب هربرت بهش شلیک میکنه. جیم در حالی که به شدت زخمی شده بود خودشو با زور میکشونه طبقه بالا، جایی که همسرش داشت حموم میکرد. اما خب هربرت سرعتش بیشتر بود به خاطر اینکه تیر نخورده بود. جیم کسی بود که تیر خورده بود. جیم نتونست به زنش برسه، نتونست بهش هشدار بده که فرار کن و هربرت هر دوشون رو با شلیک گلوله به قتل میرسونه. مستقیما به سر هر دوشون شلیک کرد. بعد یه چاقوی شکاری برداشت و انقدر به هر دوشون ضربه زد که یک حالت واقعا افراطی، یک جنون وحشتناک انگار اومده بود سراغش. و این کارش خیلی عجیبه چون اونا آلردی با همون هدشاتی که براشون اتفاق افتاده بود جونشون رو از دست داده بودن و لزومی نداشت که این هم با چاقو بهشون ضربه بزنه. جسد این زن و شوهر همون روز توسط یکی از اعضای خانواده‌شون توی خونه‌شون پیدا شد. اما هربرت چیکار کرد؟ هربرت بعد از این قتل سوار ماشینش شد، رانندگی کرد و رفت سمت خونه یکی دیگه از دوستاش، خونه جوان و کتی. در خونه‌شون رو با فشار باز کرد و شروع کرد به تیراندازی. جوان خونه نبود، برای همین اول به سینه و سر همسر جوان یعنی کتی شلیک کرد و بعد 2 بچه‌شون و 2 پسر بچه بودن در حالی که داشتن روی تخت 2 طبقه‌شون بازی می‌کردن رو به قتل میرسونه. و باز هم از شدت خشم با اینکه این 3 نفر جونشون رو از دست داده بودن به هر 3 تاشون یک عالمه چاقو میزنه و میره. اما مقامات و پلیس باز هم به هربرت نزدیک نشدن. از دید مقامات این قتل شبیه یک تصفیه حساب مثلا گنگای مواد مخدری بود، به خاطر اینکه این زوج متاسفانه تو کار خرید و فروش مواد مخدر هم بودن و خب احتمال غریبی نبود. واسه همین تو اون خط زمانی پلیس رفته بود سراغ تمام دلال‌های مواد مخدر، به همه مشکوک شده بود بجز هربرت. هربرت اصلا توی لیست مظنونین قرار نگرفت. و حالا توی این خط زمانی چند ماهی هست که دخترهایی که هیچ هایک کردن رو شروع کرده بودن ناپدید می شدن. بعضیاشون حتی با سر بریده پیدا شده بودن که البته بیشتر این اجساد کار هربرت نبود و همزمان یک قاتل سریالی دیگه هم مشغول فعالیت بود توی شهر. اما میخوام بهتون بگم وضعیت شهر افتضاح بود. به خیلی از این مقتولین تجاوز شده بود. بدن خیلیاشون تیکه تیکه شده بود. حتی پلیس یه بار توی یک منطقه خلوتی سر بریده شده پیدا کرد که بعدها تازه فهمید متعلق به کدوم بدنه، یعنی بدن یه جا بود سر یه جای دیگه. اما همچنان خیلی از هیچ هایکرها هیچ هایک کردن رو یک لایف استایل میدونستن و دست از سر این هیچ هایک کردن بر نمی داشتن. بریم به یک پارک ایالتی توی شهر که خیلی معروف بود و پاتوق خیلیا شده بود برای تفریح و لذت بردن از طبیعت. 10 فوریه اکیپی میرن به اون پارک، یه نقطه‌ای رو انتخاب میکنن که معروف بود به باغ بهشت. از اون طرف هربرت هم اون روز توی پارک بود و داشت قدم میزد. خب هربرت با همون اکیپ 4 نفره که توی پارک بودن آشنا میشه. اسم این 4 نفر رو به ترتیب بهتون میگم: برایان اسکات کارد، دیوید آلیکر، رابرت اسپکتر و مارک درایبلبیس. هربرت رفتارش از همون ابتدا با این 4 نفر خیلی تند و خشن بود. میره جلو، به این پسرا دستور میده که لوازمتون رو جمع کنید برید، چون جوان بودن، در واقع نوجوان بودن و داشتن یه سری شیطنت‌ها و شوخیایی میکردن که ظاهراً داشت به طبیعت اونجا آسیب میزد. هربرت هم خیلی عصبانی میشه وقتی اینو میبینه، نه به خاطر اینکه خیلی عاشق طبیعت بود، نه به خاطر اینکه چند وقت پیش خودش توی اون پارک بود و یه دونه جنگلبان اومد به خاطر حالا یه کاری که داشت انجام میداد بهش گیر داد و گفت این کارو نکن، داری مثلا به محیط زیست آسیب میزنی. و الان داشت میدید این 4 نفر دارن همون کارو میکنن. این مدلی بود که یکی اومد به من گیر داد،
حالا شماها دارید همین کارو میکنید و میخواید قصر در برید، نه منم به شماها گیر میدم. پسرا اول به هربرت اخم کردن، یه ذره مسخرش کردن، بعد دیدن که هربرت همچنان جدی داره حرفاشو ادامه میده و بهشون دستور میده که برید و اینا، میزنن زیر خنده و به مسخره میگیرنش. و همینطوری که هر داشتن به هربرت میخندیدن و همه چیزو به شوخی گرفته بودن، هربرت اسلحه‌اش رو در میاره و تصمیم میگیره که بکشتشون. به گفته خودش از طریق تلپاتی اون 4 نفر بهش گفته بودن که آره ما رو بکش. میگه من از طریق تلپاتی ازشون پرسیدم که بکشمتون یا نه و اون 4 نفرم گفتن که آره. این 4 تا نوجوان همشون نشسته بودن و داشتن میخندیدن و واقعا همه چیز در عرض چند ثانیه براشون تموم شد. و این نکته حرف هربرت خیلی عجیبه که بعدها میگه خودشون خواستن من بکشمشون، خودشون به من اجازه قتل دادن. صحنه کشتار 1 هفته بعد توسط برادر یکی از قربانی ها کشف شد. میدونست که برادرش عادت داره مثلا اونجا بره و وقتی 1 هفته از برادرش خبر نداشت، همه جا رو گشته بودن، با ناامیدی تمام اومده بود به اون پارک هم سر بزنه و خب با یک صحنه وحشتناک روبرو شده بود. کرایم سین کاملا نشون میداد که یک درگیری خیلی افتضاحی اتفاق افتاده. مثلا یکی از قربانی ها در حالی که میخواست فرار کنه و یک دیواری اونجا بود، سعی کرده بود به دیوار چنگ بزنه و تلاش کنه که راه بره و باز بهش شلیک شده بود و موفق نشده بود فرار کنه. همشون بی سلاح بودن و هربرت یکی یکی بیرحمانه به تک تکشون شلیک کرده بود. و وقتی هم که کارش تموم شده بود، یه سری لوازم شخصی و پولاشون رو برداشته بود و رفته بود. چند روز بعد پلیس مجدد یک جسد دیگه‌ای پیدا کرد که اون جسد کار هربرت نبود، اما خب پلیس اومد دوباره توی صحبتی به مردم راجع به هیچ هایک کردن یه اخطاری داد. هشدار داد، رسما داشت به دخترهای جوان التماس میکرد که فعلا تو این شرایط هیچ هایک نکنید. و مردم هم تا یه حد زیادی شروع کردن به گوش دادن و استاپ کرده بودن هیچ هایک کردن. خیلی کم شده بود دیگه هیچ هایک کردن. اما خب مهم نبود که پلیس چقدر راجع به هیچ هایکرها و این لایف استایل داره هشدار میده، چون این هشدار برای قربانی بعدی که هربرت قرار بود جونش رو بگیره هیچ اهمیتی نداشت. اون قربانی هیچ هایکر نبود و نمیخواست هیچ هایک کنه. اما خب واقعیت کی با خودش میتونه فکر کنه که وقتی داره کله صبح برای خودش تو حیاط خونش پرسه میزنه ساعت مثلا دور بر 8-9 صبح ممکنه یک اتفاق خیلی مرگبار براش بیفته. 13 فوریه هربرت برنامه داشت که یکم هیزم ببره خونه مادر و پدرش، اما توی سرش یک صداهایی از طرف پدرش اومد که میگفت حتی یه تیکه چوبم نیار تا زمانی که یکیو بکشی. صدا بهش میگفت فقط یکیو بکش، هر کسی که شد، مهم نیست کی. هربرت هم داشت با ماشین رانندگی میکرد که از کنار یک خونه رد میشه. خونه متعلق به فرد ابی پرز بود. فرد داشت توی راهروی جلوی خونه و حیاتش کار میکرد و راه میرفت. یه صبح خیلی آروم و مه‌آلود بود و هربرت تصمیم میگیره که همین آدم قربانی منه و همونجا به فرد شلیک میکنه. فرد یک بوکسور بازنشسته بود، به قلبش شلیک میشه و در جا میمیره. بعد از این شلیک هربرت چند لحظه توی ماشینش آروم میشینه، به تفنگ توی دستش خیره میشه، بعد دنده عقب میگیره، یوترن میکنه و از اونجا دور میشه و میره. الان فرد تبدیل شده بود به قربانی 13 هربرت و به گفته خودش این عدد 13 و قربانی 13 براش خیلی خاص بود. هربرت بعدها میگه من اصلا فرد رو نمیشناختم، اما وقتی که فهمیدم یک بوکسور بازنشسته است بهش احترام میذارم. احترام تو سرت بخوره، نمیخوای ما به کسی احترام بذاری. بعدها که ازش میپرسن چرا فرد رو انتخاب کردی، هیچ دلیلی نداشت. همونطوری که گفتم مثلا اونو نمیشناخت، واقعا هیچ توضیحی نداشت بده، یعنی کاملا رندم انتخابش کرده بود. دادستانی بعدها توی دادگاه میگه 13مین قتلی که هربرت مرتکب شد یک جنایت عمد بود برای اینکه دستگیر شه. فکر میکنم به این دلیل که هربرت چندین دقیقه بعد از قتل نشست تو ماشین و همون لحظه صحنه رو ترک نکرد، دادستانی این حرفا میزد، چون این کارش باعث شد که یک شاهدی ببینتش. یه همسایه صدای شلیک رو شنیده بود، از پنجره بیرون رو نگاه میکنه و ماشین قاتل یعنی ماشین هربرت رو میبینه. شماره پلاک رو برمیداره، شماره مدل ماشین رو یادداشت میکنه و خب چند دقیقه بعد پلیس اونو میتونه شناسایی کنه و دستگیرش میکنن. موقع دستگیر شدن هربرت هیچ مقاومتی نکرد، اما حرفی هم نمیزد. میبرنش اداره پلیس.
هربرت شدیداً قیافه گرفته بود، حاضر نبود اصلا صحبت کنه و حتی سوالهای روتین مثل اینکه آیا وکیل میخوای؟ آیا میخوای تماس تلفنی با کسی بگیری؟ اینا رو هم جواب نمیداد. و یا مثلا خیلی وقتا فقط یک کلمه میگفت سکوت. بهش میگفتن میخوای وکیل بگیری، میگفت سکوت. بهش میگفتن حقوقتو میتونی بفهمی، ما داریم برات حقوقتو میخونیم، باز میگفت سکوت. بهش میگفتن کوفت میخوای، میگفت سکوت. اینقدر این کلمه سکوت رو تکرار میکنه که همه واقعا کلافه شده بودن. برای همین کارآگاه‌ها دستور میدن که ببرینش تو سلولش تا حالا ببینیم باید باهاش چیکار کنیم. و همینطوری که هربرت رو داشتن میبردن، اونجا یهو دهن باز کرد و شروع کرد به فریاد زدن. همینجور با فریاد به پلیس ها میگفت شماها همه مسئول قتل 3 میلیون نفر توی جنگ ها هستی و کلا چرت و پرت های مخصوص خودش رو هی میگفت دیگه. یه دکتر رو میارن توی اداره پلیس که هربرت رو معاینه کنه و خب توی نگاه اول از دیدن تتوهای عجیب غریب روی شکمش حسابی جا خورد، چون با وجود اینکه هربرت خیلی ظاهر نرمال و معمولی و مرتبی داشت، اما تتوهاش پر از نفرت بود. مثلا یک عالمه تتو داشت که راجب هیپی ها نفرت پراکنی شده بود، یا مثلا خیلی از تتوهای دیگه‌اش تبلیغ مواد مخدر بود. پلیس میره سراغ آپارتمانش به امید اینکه شاید بتونن چیزهای بیشتری توی محیط زندگیش پیدا کنن. آپارتمانش واقعا خالی بود و چیز زیادی پیدا نکردن. یه انجیل بود، چند تا کتاب بود، یه سری مقاله روزنامه راجب قتل‌های اخیر پیدا کردن و یک یادداشتی پیدا کردن که توی این یادداشت هربرت مستقیم ننوشته بود که من فلان قدر آدم کشتم، مستقیم ننوشته بود که من قاتل زنجیره‌ایم، اما خب با زبان شعر و رمزی به تمام قتل‌هاش اعتراف کرده بود. حالا یه سوال برای پلیس پیش اومده بود و تو ذهن همه کاراگاه‌ها بود، اونم این که آیا این مرد جوون و ریزنقش همون کسیه که اینجوری شهر رو به هم ریخته و داره دونه دونه هیچ هایکرها رو میکشه و تیکه تیکشون میکنه؟ خب ما میدونیم که هربرت اون آدم نبود و مقتولینش فقط از هیچ هایکرها نبود، اما پلیس اون خط زمانی اینو نمیدونست. چند روز بعد از دستگیریش مقامات اعلام کردن که آزمایش‌های بالستیک انجام دادن و متوجه شدن که هربرت به چند تا قتل دیگه هم مربوطه. پلیس میره با اونایی که هربرت 25 ساله رو میشناختن صحبت میکنه و اونا میگن هربرت یک مرد باهوش، به شدت مذهبی، اما یه جورایی عصاقورت داده هم بود. ولی خب میدونید چیه، افتاده بود توی مصرف سنگین مواد و یه جورایی عقلش رو از دست داده بود و این روزا خیلی خلوچل شده بود، هزیون زیاد میگفت. تا اون لحظه هربرت به 6 فقره قتل متهم شده بود، اما بعد از 2 روز این 6 تا رسید به 10 تا قتل. جوری شده بود که حتی رفتن سراغ یک عالمه از کولد کیسز به امید اینکه شاید این قتل‌های حل نشده اخیر رو ما بتونیم به هربرت ربط بدیم، شاید هربرت قاتل این آدم‌ها بوده. و بچه‌ها، خبرنگارها داشتن سر و دست میشکوندن برای اینکه بفهمن این قاتل کیه، جون چند نفر رو گرفته، انگیزش چی بوده، خانواده‌اش کیان. با وجود اینکه پلیس خیلی دلش می‌خواست تمام قتل‌های توی شهر رو به هربرت ربط بده و البته ما میدونیم که تمام این قتل‌ها که تو اون خط زمانی اتفاق میافتاد کار هربرت نبود و ما گفتیم که قاتل سریالی دیگه هم مشغول به فعالیت بوده، اما خب هیچ مدرکی نداشتن برای خیلی از قتل‌هایی که اتفاق افتاده بود، خیلی از قتل‌هایی که برای هیچ هایکرها بود، برای دخترهای دانشجو بود. خب اینا رو هربرت انجام نداده بود. به علاوه این که MO هربرت با اون قاتل دیگه‌ای که داشتش فعالیت میکرد خیلی متفاوت بود. مثلا هربرت هر کسی رو که دستش میرسید میکشت، پیر، جوون، هوملس، آدم با خانواده، کودک. اما اون یکی قاتل سریالیه که مشغول به فعالیت بود فقط فوکسش روی زنهای جوون بود. حتی خیلی وقتا بدنهاشون رو تیکه تیکه میکرد، سراشون رو بریده بود و خب ما میدونیم هربرت توی تیکه تیکه کردن بدن مهارت نداشت. دادگاه‌های هربرت واقعا جنجالی بود. سوای رفتارهای عجیبش، جزو قاتل‌هایی هم بود که خیلی توی دادگاهش داشت بازی در می آورد. مثلا یه جا گفت وکیل نمیخوام و خودم میخوام وکیل خودم شم. بعد باز نظرش رو عوض کرد و درخواست وکیل داد. حتی یکی از وکیل‌هاشو به خاطر موی بلند اخراج کرد. روانپزشکا شروع میکنن به معاینه هربرت و تشخیص میدن که بله، این آدم اسکیزوفرنی داره. دکترها گفتن که اون به شدت بیمار روانیه. ببینید همه موافق
بودن که هربرت حداقل 10 نفر رو کشته، ولی دادگاه باید تعیین میکرد که آیا اون موقع انجام این کارها از نظر قانونی مجنون بوده یا نه. نوشته هاش هم توی اون زمانی که توی سلولش بود تا دادگاه ها رو شرکت کنه خیلی عجیب بود. از پیامبرهای مختلف و وحی شدن به خودش مینوشت، از زلزله مینوشت و یه سری پیشگویی های الکی میکرد، تا اینکه پلیس ادموند کمپر رو هم دستگیر میکنه و میفهمن که بقیه قتل های سریالی که داشت اتفاق میافتاد کار ادموند بود. واقعا معلوم نیست چرا، اما تصمیم گرفتن برای مدتی این دوتا قاتل زنجیره‌ای رو با هم توی یه سلول بذارن. اد تا جایی که میتونست هربرت رو اذیت میکرد و فراموش نکنیم که هیکلی هم خیلی گنده تر از هربرت بود. از نظر اون هربرت یک آدم چندشاور و بی کلاس بود. در مقابل هربرت هم از اد حالش به هم میخورد و مدام ازش به نگهبانها شکایت میکرد. هم هربرت هم اد کشتاراشون رو به عنوان یک مأموریت میدیدن و فکر میکردن که اون یکی آدم کافره، یعنی ما خوبیم اون یکی قاتل بده. هربرت آدم میکشت تا دنیا رو از شر زلزله ها نجات بده و از اد به عنوان یک منحرف جنسی وحشی بدش میومد. از اون طرف اد میگفت هربرت فقط یک قاتل خونسرده که هر کسی رو که میبینه بدون هیچ دلیل موجه و نظمی میکشه. اد فکر میکرد خودش کسیه که داره یک چیزی به جامعه میگه و با کشتن دختر جوان داره به جامعه پیام مفید میده و جامعه رو تبدیل به جای بهتری میکنه. قرار گرفتن اد گنده و هربرت کوچولو کنار هم یکی از عجیبترین تضادها توی دنیای قتل‌های سریالی بود. اد به خاطر مشکلاتش با مادرش معروف بود، از اون طرف هربرت با پدرش شدیداً مشکل داشت. هربرت تمام مدت توی دادگاه‌ها پدرش رو مقصر قتل‌ها میدونست و میگفت پدرش از طریق تلپاتی بهش دستور قتل‌ها رو داده. هربرت فکر میکرد با ریختن خون این آدما داره سکریفایس میده تا جلوی یک زلزله فاجعه بار رو بگیره. توهم داشت که خود قربانی‌ها هم قلباً راضی بودن که بمیرن تا بقیه آدم‌ها در دنیا نجات پیدا کنن. اصلاً هم الگوی خاصی برای انتخاب قربانی‌هاش نداشت، همونطوری که متوجه شدیم. از یک شخص هوملس، یک دختر هیچ هایکر گرفته، همونی که بعداً کالبد شکافیش کرد، تا یک کشیش توی کلیسا، رفیق قدیمیش با همسرش، 2 بچه کوچیک و در نهایت یک بوکسوری که سنش بالا بود و بازنشسته هم شده بود. روش کشتنش هم ترکیبی از شلیک گلوله و ضربات وحشیانه و افراطی چاقو بود. یه حرف عجیب دیگه هم توی دادگاه میزنه و اونم این بود که خانواده و فامیل من با هم دست به یکی کرده بودن تا جلوی رشد جنسی من رو بگیرن. میگه تمام کازین‌های من، به این اعداد دقت کنید، تمام کازین‌های من توی سن 5 سالگی ارگازم رو تجربه کردن و من 6 سالم شده بود و هنوز نمیتونستم ارگازم رو تجربه کنم. همش به خاطر این بود که جلوی من رو میگرفتن و یک سره برام شستشوی مغزی انجام میدادن. پدرش میاد توی دادگاه صحبت میکنه، میگه هربرت از یه جایی به بعد خیلی عوض شد و رفتارش کاملا جور دیگه ای شد و خیلی خشن شد، ولی چیکار میتونستیم بکنیم؟ at the end of the day اون بچه‌مون بود. هربرت خیلی وقتا ما رو با کارا و حرفاش واقعا میترسوند. این رفتارش با کارهایی که ما تو کل زندگیمون به طور عادی انجام میدادیم خیلی فرق داشت و اون دیگه همون بچه‌ای نبود که ما بزرگ کرده بودیم و میشناختیمش. توی دادگاه پدر هربرت یک مرد تودار، سختگیر، بله، اما منطقی به نظر می اومد. نه اون هیولایی که هربرت همیشه توصیف می کرد. نه کسی که هربرت رو از طریق تلپاتی حتی تشویق به قتل کنه. چیزی که دکترها و روانشناسا متوجه شدن این بود که هربرت توی یک چرخه بی پایان از دعوا و آشتی با پدرش گیر افتاده بود. کارایی می کرد که به پدرش آسیب بزنه و بعد سعی می کرد دوباره تایید پدرش رو به دست بیاره. یه روانپزشکی توی دادگاه گفت که ناتوانی هربرت توی ابراز تنفر به پدرش باعث شده تا بخشی از این تنفر به سمت بقیه آدم‌ها منحرف بشه و اونا رو به قتل برسونه. هربرت میگفت که پدرم گروهبان نیروی دریایی بود و عادت داشت به آدم‌ها دستور قتل بده. من احساس میکنم مثل یک ربات تحت کنترل پدرم بودم و برای همینم میگم دستور قتل‌ها رو پدرم از راه تلپاتی به من میداد. قاتل اصلی پدرمه، برید اونو دستگیر کنید. میگه که من کلی هم پیام قتل دریافت کرده بودم که به هیچ کدومشون عمل نکردم، وگرنه الان تعداد آدم‌هایی که باید می‌کشتم خیلی بیشتر از اینا باید می‌بود. دستیار دادستان رو به هیئت منصفه میگه که اگر هربرت واقعا مجنون بود و متوجه رفتار و اشتباه بودن قتل‌هاش نمی‌شد، پس چرا انقدر باهوش عمل کرد و چرا رد پای خودش رو از کرایم سینز پاک می‌کرد؟ اون بعد از قتل لکه‌های خون رو از روی چوب بیسبال پاک کرد، از روی لباساش پاک کرد
میکرد، لباساشو گم و گور میکرد، پوکه ها رو از خونه قربانی ها جمع میکرد، حتی بچه ها رو کشت چون شاهد ماجرا بودن. و یک تضاد عجیبی توی رفتار هربرت بود که داشت به ضررش تموم میشد توی دادگاه. در حالی که وکلاش داشتن اصرار میکردن که هربرت مجنون دیوونه است و قتلاش دست خودش نبوده، اما خیلی وقتا توی دادگاه عاقل و منطقی به نظر میرسید و سعی میکرد خودش رو عقل کل نشون بده. هیچ شکی نبود که هربرت از نظر روانی بیماره، اما خب باید اون موضوع جنون رو میتونستن از نظر قانونی تعریف کنن. باید میفهمیدن که آیا موقعی که داشته این قتل ها رو انجام میداده فرق بین درست و غلط رو میفهمیده یا نه. یکی از صحبت هایی که وکیلش توی دادگاه میکنه میاد میگه که آدمی که 13 نفر رو کشته و نمیدونه دلیل کشتنش چی بوده و رندم قربانیاشو انتخاب کرده، شماها بهش چی میگید؟ من به این آدم میگم دیوونه. اما دادستان خیلی مخالف بود و رو به هیئت منصفه گفت هیچ شکی نیست که این آدم بیمار روانیه و یه سری مشکلات داره، اونم یک بیماری روانی واقعا جدی. اما به این معنا هم نیست که از نظر قانونی مجنونه. این آدم جنایت‌هاش رو مخفی کرده، سعی کرده اوییدنس رو از بین ببره، پس اونقدری میفهمیده که قتلی که داره انجام میده بد هست و باید پنهانش کنه تا گیر نیفته. هیئت منصفه که شامل 6 تا مرد و 6 تا زن بود بیشتر از 14 ساعت با هم مشورت کردند و در نهایت هربرت رو عاقل و گناهکار تشخیص دادن. این حکم توی 19 آگوست سال 73 اعلام شد. هربرت به حبس ابد محکوم شد با این احتمال که توی سال 2025 بتونه آزادی مشروط بگیره. و یک مورد مهم دیگه هم توی پرونده هربرت هست که میخوام بهش بپردازیم. اونم این که هربرت بارها و بارها توی بیمارستان‌های روانی بستری شده بود. بارها و بارها خانواده‌اش بستریش کردن، بارها و بارها خودش بستری شد، اما هر بار خیلی زود اون بیمارستان با نمیدونم چی بگم با بیکفایتی، با کم توجهی هربرت رو آزاد کردن. یعنی اینجوری بودن که با اینکه این آدم بیماری های خطرناک داشت میگفتن نه اوکی الان میتونه به جامعه برگرده و اگر شما دلتون میخواد بیشتر از این توی بیمارستان نگهش دارید خودتون باید هزینه کنید. به طرز عجیبی تمام اون دکترهایی که تو اون بیمارستانا بودن بارها و بارها تشخیص داده بودن که هربرت بیماری های خطرناک داره، بیماری هایی که میتونه برای جامعه واقعا خطرناک باشه، اما بازم آزادش کرده بودن. حتی مادر و پدرش چندین بار رفته بودن سراغ این بیمارستانا و بهشون اصرار کرده بودن که هربرت رو بیشتر نگه دارید، اما خب بیمارستانا قبول نمی‌کردن. از اون طرف مادر و پدرش هم نمیتونستن با هزینه خودشون هربرت رو برای مدت طولانی توی بیمارستان نگه دارن، چون بیمارستان‌های روانی خصوصی روزانه مبلغ خیلی زیادی میگرفتن و این واقعا خارج از توان مالی یک خانواده معمولی بود. به هر حال هربرت میره زندان، سالیان سال زندگیش رو توی زندان میگذرونه، اما به سال 2025 که تاریخ آزادی مشروطش بود نمیرسه. 18 آگوست 2022 وقتی 75 سالش بود توی زندان به مرگ طبیعی میمیره. و ما میدونیم اگر بیمارستان‌ها یک مقدار هربرت رو بیشتر جدی میگرفتن، برای درمانش اقدام جدی میکردن و یا مدت بیشتری توی بیمارستان ها نگهش می داشتن تا تشخیص های دقیق تری راجبش بدن، شاید مسیر هربرت عوض می شد، شاید این قتل ها رو انجام نمیداد، شاید تعداد قتل هاش انقدر زیاد و وحشیانه نبود و خب آدم های بیشتری توی این دنیا میتونستن زندگی کنن. اما مثل روال همیشگی که ما توی این چنل داریم، بیایید چند لحظه راجب قربانیان امروز صحبت کنیم و یادشون رو زنده نگه داریم. پرونده امروز تقدیم به 13 نفری که یه روز صبح بیدار شدن و نمیدونستن که قراره شکار توهمات یه آدم بیمار شن. اونا آدمای کاملا عادی بودن، از بچه‌های کوچیک گرفته تا دانش آموز و تینیجر، مسافر و حتی یک کشیش که هر کدومشون کلی آرزو داشتن و میتونستن سالهای سال کنار مادر و پدرشون یا بچه‌هاشون زندگی کنن. آدم‌هایی که قربانی یک سیستم درمانی بد و یک انسان روانی شدن که میخواست با کشتن آدم‌ها به دنیا قربانی بده تا اتفاقات بد نیفته. یاد تمام این 13 نفر زنده و گرامی. ممنون که با من همراه بودید. یادتون باشه چنل رو حتما سابسکرایب کنید. اگر جدید هستید به ویدیوهای قبلی سر بزنید. یادتون باشه که اگر ویدیو رو دوست داشتید لایکش کنید، چون لایک کردنهای شما باعث میشه که ویدیو به افراد بیشتری نشون داده بشه. مثل همیشه از تمام حمایت هاتون ممنونم. حتما نظرتون رو راجع به این کیس برای من کامنت بذارید و شدیداً زیاد مراقب خودتون باشید. به زودی با یک کیس دیگه میام سراغتون.